با سلام، مشاهده یک ایژوکیشنل ویدیوی دیگه در خدمت شما حاضر هستم. من ازی ویدیو کسته از ما سوال پرسان میشه، خاص طور پر سبجیکت میتونه کو ټاپیک باشه، لیکن ما کوشش نمونه ازی کسته زیادتر سوالا کسته ساینس باشه و مقصد چی است که ینگ جنریشن را کسته، نوجوانا را کسته، خاص طور طالب علم را کسته طرف ساینس ترغیب بدی و ایر بگی که میتونه بسیار ساده سوالا که بسیار ساده معلوم میشه. اونو کسته قز میتونه کسته کٹنگ ایج منی ساینس باشه و تابالی ایریه اکتیف ریسرچ ده منی ساینس باشه. منی ازی کسته مو عنوان یک مثال کسته امروز سوال را کسته تو منی که الان که بسیار ساده معلوم میشه، لیکن ساینس کسته تابالی بلیزو کسته مردمان ریسرچ نه از منی مختلف فیلد های ساینس کسته صرف پر این مقصد یک ساده سوالی که یک ساده استودنت میتونه پرسان کنه. و موری طرف سوال کسته ول سوال گوش نسبت طرف جواب شکسته کوشش نم که یک ساده تر برای عامیانه جواب باشه برای براد آدینس کسته. هلو، نام از من مصور حسین هستم، مهندس طبی ساینس اکادمی میخوانم، کلاس 10. سوال از من بود که why the leaves are green. خب شما کسته سوالی مصور حسین رو کسته گوش کردین، اینا کسته کلاس 10 میخوانه. الان که سوال چی بسیار ساده مگه why leaves are green، جواب ازی بالکل میتونه ساده باشه که لیوز از خاطر ازی گرین است که صرف مو لایت گرین لایت را کسته و ریفلکت کنه. امی قسم میتونه جواب ازی باشه که دیگه کلری دیگه ویو لنگت را کسته و ابزورب کنه، صرف کسته گرین ویو لنگت را کسته و ریفلکت کنه، از خاطر کسته گرین معلوم شه. جواب اینو ساده میتونه باشه، لیکن حقیقتی است که جواب ساده نیست. منیزی کسته ای ایریه اکتیو ایریه ریسرچ است در منی ساینس و ما چرا که جواب کافی اینترستینگ است، همز خاطر ما میخوایم کسته میره کم واز کنم، لیکن ما نمیخوایم تکنیکال باشه، بالکل سامیانه نن تکنیکال برای کامن برای عام آدینس کسته باشه. لیکن ما میخوایم بگم که میخوایم یک ساده سوال که چرا بلگا کسته سووز است، این میخواست کسته ساده سوال کسته میتونه برای ساینس کسته یک کلان چیزا باشه، کلان سوال باشه. مردم میتونه عمرای خور کسته از منی مختلف فیلدز کسته دبلش کار کنه. بلکه من علمی آرتیکل که من میخوام برایشون شیر کنم ریکمند کنم، من ازی کسته یک دانه فیزیسیست قد یک دانه باتنیست کسته دو اردوش کسته مشترک میشه که برای از کسته جواب پیدا کنه. مدل از کسته کافی اینترستینگ است، خاطر من خواستم کسته شیر کنم امی سوال را کسته و جواب شیر تا یک حد را کسته میده. خب همونطور که شما خبر هستین سورج که لایت هست او کسته از مختلف چیزا ویولنگت جور شده. ویزیبل ویولنگت کسته کلر رینبو داره، کسته که یک سایت کسته بلو، یعنی کسته من اسکرین خوش می‌گیرن، یک سایت کسته بلو بعد بعد کسته دیگه سایت کسته رد، غول سیش کسته گرین است. اکثری لایتی که از منی سورج که ما او کسته های انرژی والا شکسته و در منی گرین کلر است. خب دیگه ای باز سوالی است که چرکی مطلب بلک کسته چیزامونه زیر فوتوسنتزیسی کسته خوراک نه، سن لایت را کسته استعمال نه، کاربن دی اکساید را کسته گرفته، سن لایت را یوز کرده، کاربن دی اکساید فیکس کرده، شوگر جور منه. بیسیکلی اینو مطلب ساده منیزی ماشینریش کامپلکس است. سبجکت از من روز فوتوسنتزیس نیه، من خاطر میخوایم کسته سیمپل بیلم که مقصد است که بلک کسته تروی فوتوسنتزیس سن لایت را استعمال نه. خب از کامن سنس امیر موگه که باید کسته او ایریه سن لایت را کسته او استعمال کنه که او کسته تمام زیاد های انرژی انتنسیتی کسته تمام زیاد های انرژی والا ایکسپیکٹ کسته های انرژی کسته گرین لایت ہے، لیکن بلگا کسته زیادتر کی لایٹ را ابزارب کنه. تمامی بلو کلر ایریا والا که لایت است او را ابزارب کنه، ریڈ والا کسته ابزارب کنه، گرین ایریا شرکست 90% شر ابزارب کنه، 10% شکست ریفلکت کنه. امو 10% شکی او ریفلکت بیک کنه اون مو کسته او خاطر کسته او کلر شرکست گرین میده. لیکن اگر مطابق چیزا کسته مو توخ کنی مطابق ساینس
چرکی بلگا کسته ایوالو شده اینجا مطلب شما یک چیزیش میدم مطلب می ایولوشنری تیوری کسته ور کسته مطلب ور خمو نیچرال سلیکشن میگه که مطلب مگمنه لایف کسته ویریشن ما بازو کسته صرف منی مطلب هر رنگ ارگانیزمز که باشه او کسته ویرید است مختلف است مثل که آدم است قدایش مختلف رنگای جسم رنگای پوستی سکین چی مختلفه آی کلر چی مختلف است خلاصه هر لحاظ که مو منی ویریشن داره هر اکسپکتی انسان را مو اکسپکت کسته و چیزام شه سروایو منایش کسته که موست فیت است منایش که مطابق نیچر کلو د نیچر کسته فیت میشه امور کسته سروایوال اف د فیتست که مطابق سروایوال فیتست باید کسته ارگانیزمز اوور تایم کسته مور افیشینت شونه خیالی پلانتس کسته تقریبا که آماده ما کورنترین درختار مگم کورنترین فارست که مو برش کاربونی 380 میلیون 385 میلیون سال کسته کونه اولنه درختار و فارست ما مگم پلانتس کسته زو پیشم کسته بوده تقریبا از 400 میلیون سال هم پیش بوده خبر 400 میلیون سال بگی 400 میلیون سال کافی تایم است برای یک فوتوسینتتیک ارگانیزم که کسته اوور تایم مور افیشینت شونه بس اگر بلگار د سینسز مو اگر مو سوچ منه اگر ونا مور افیشینت بود خب از اینا کسته تمام میکی متر کی بلو لایت را ابزارب منه امو تر کسته ریڈ ویو لینگ تر کی ابزارب منه اگر وہ کسته تمام گرین رم ایکسپیکشن کسته اگر وہ ابزارب مکت بس بلک کسته ٹوٹلی سیام بود نیچرلی اگر بلک مور افیشینت بود ٹیکنیکلی باید بلگا کسته تمام سیام بود کلر شی یعنی وہ تمام لایت را ابزارب مکت لیکن وہ گرین است بازیه مست که بعضم سینس مدد اگر گرین کسته انرژی لو انتنسیتی والا ایریش بود لو انرژی والا ایریش بود لیکن او ترام نیست او کسته گرین کسته تمام های انرژی ایریش است خب بس سوال اینجا است نمی مطلب فیزیسیست که اینجا فوتوش مومنگرنی نکسته نتانیل گابور کسته او کسته چیزا بوده از یونیورسیتی کالیفرنیا کسته ای خود یک فیزیسیست بوده ای کسته دبره بلگا کار اتنام کده ای کسته دبره کاربن نینیو ٹیوبولز کسته کارم کده مطابق ماڈل ازی ای کسته تمام های انرژی والا ایریه سن لایت کسته او گرین کلر بوده مطابق ماڈل ازی باید اون کاربن نینیو ٹیوبول کسته گرین مور افیشینت وتیم بوده که گرین لایت را ابزارب مکده لیکن بس د سوال ازی د زین ازی ما خو اگر ای ترسته بس بلگا چرا گرین است بلگاخ باید گرین لایت را ابزارب مکد مور افیشینت مشد مطلب انجینیرینگ والا سوچمزو والا مای فیزیکس والا تو سوچ منی بزمزو خاطر کسته که یک دانه باټنیست چیزانه که یار بلگا چرا گرین است چرا یک پارتی گرین لایت را کسته ریفلکت منه خب در نظر از ما نمیخوایم کافی کامپلکس کنم جواب از مهم میشد که بلگا از خاطر ازی گرین است که او کسته بلو قد چیزاره قد رید لایت را کسته که ویو لینگ شسته اونار پورا ابزارب منه گرین را کسته ویو لینگ در کسته 90% ابزارب منه 10% کسته چیزا منه دوایی کسته یک افیشینت ماڈل نی است بس جواب اسی است ای است خوب سوالی است که چرا ای تر منه برایزو که ما میخواهید تر جواب بدی برایزو کسته ما میخواهیم یک اگزمپل از منی لایف از خودون چون بدم امو تر که بلگا کسته چیزاره سن لایت را کسته استعمال منه برای فوتوسنتزیس کسته که خوراک جور کنه مو انسان هم کسته الکتریسیتی استعمال نی بجلی استعمال نی برای تمامی دیوایسز خو کسته از فریج خو گرفته مایکروویو گرفته تافون تی وی تمام زی دیوایس های مدرن والا لایف که مدره تقریبا تمامش بلی بجلی هسته اگر شما در نظر شما اگر ولتیج بجلی که شما میگیرین منی خانه شما ولتیج چی که فول تیز کم زیاد میشد شما کسته های اوتر چیزر کسته پریفر میکردین یا شما میگن نه یک استیبل ولتیج پای دمانی کویتا تر مشد برای مو که ولتیج که کم زیاد میشد بجلی یک دفعه تیز میشد دفعه دیم میشد گای فریج در میداد گای تی وی در میداد گای چیزر میداد مردم کسته استیبلایزر میره تاکي ولټیج رکسته استیبل کنه امو ایشوی استیبلیتی که منه بجلی که مو داره که د مو بر کوشش نه کی بجلی که است ولټیج برابر باشه استیبل باشه اگر استیبلیتیش که است طرف وابړه یا او که الکتریسিটি سپلای نو کمپنیا کی ولټیج ویریشن مشه تو مګ ډیوایس ای مدر نه خبر زو که است تو استیبلایزر مزنی امو ایشو که است قد بلګم است بلک ٹھیک ہے مطلب کہ است گرین لائٹ ہائی ایفیشینٹ والا ایکسپیکٹ شستا ایریا شستا
لیکن مسئله درست است که لایت اینتنسیتی که است چینج میشه گاهی شید است یک ایریا بلکوش منه که مطلب اگر تو درختاروش کنی یک دنیش که است طرف بروش زیاد سن لایت اکسپوزد او نه که کم طرف درونی است او بلگا او نه که است چیزش کم بس دوران روز صبحگاه تا پیشین رکست لایت اینتنسیتی وریشن میشه منیش که است بزون مو مستوی مثال شمزوری که وابره کست برش مو کست صبح یک رنگ ولتیج رای کنه چشت یک رنگ رای کنه ولتیج وریشن چنه ولتیج وریشن که وشونه او کست ډیمیج منه ټیشوز کست فوتوسنتیک سیلز کی اونجسته اونا که ټیشوز در اونا کست ډیمیج نمزو خاطر لایف کست همیشه طرف افیشنسی نموره بلکه بعض اوقات کست استیبیلیتی هم کست ما خاص طور پر د معامله فوتوسنتزیس کست اینتر معلوم میشه که ایولوشن کست یا لایف کست استیبیلیتی ر کست مور پریفر کرده د بلی افیشنسی کست ایده منی صرف منی زینا میشه ټاپیک کافی براډ میشه ما میخوایم من استاپ کنم لیکن شما سوچ کن آیا د منی زندگی آدمام ایتر سیچویشن است که مو استیبیلیتی ر بلی افیشنسی کست پریفر منی د نظر از ما کسته هسته او کسته باشه سبجکتی اگو ټاپیک دیگه خب ما باز واپس طرف سوال مایم که بعض اوقات میتونه سوال کسته کافی ساده باشه مثل زیوری که بلک چرا کسته بلگا چر سوز است لیکن جوابش میتونه کافی کامپلکس کسته باشه ما کسته فوتوسنتزیس ماډلایش کسته غول پس کدم چر کی اگر مو دزو لیول بوری منیزو کسته گلوک پروتینز است او سایکلز کسته د منیزو که موشه د سلولر لیول که سایکل موشه و منیزو کسته چر کی پروسس کسته د فوتون ما وزو کسته پارتی کوانتم فیزیکس کسته ما خو ټاپیک می تنه کافی ټیکنیکل باشه کافی کامپلکس باشه لیکن چر که مو برای جنرال آدینس می دی و مقصد از ویدیو است که مو انکریج کنی یک جنریشن طرف ساینس یعنی است که لازمینه که وقتی شما طرف دوباره ساینس سوچ منین سوالایش مو کافی کامپلکس باشه کافی سخت فرمولا داشته باشه میتونه سوالایش مو کافی ساده سوال باشه و اون مر شما میتونین پورا لایف کسته منیز کسته پرسو کنین امید نم که ویدیو برای شما معلومات افزا بده باشه تشکر شما خوش